نوت شماره 9 را می‌آورم در این متن. برای اولین نکته در مورد این گذر در زیر که به صورت پروازی خواندمش لحظاتی پیش. واژه آنالوژی برای من جمله هرمس است، به اضافه گرهی که من بین دو هتروژن می‌گذارم، بین دو مخلوط از رأس به هم متصل شده. حالا می‌فهمم معنای از طریق آنالوژی می‌فهمد که در مورد من نوشته شده است توسط تنها زن جوری دکترای من در صورت جلسه. یعنی چه؟ یعنی من یک مامغان بودم در ایام نوشته شدن آن متن. طی 1 سال نوشته شد. من به عنوان نوجوانی که دارای 2 فرهنگ شد و به حتم اقدوانو دانسته بود من خاصیت مامغان را دارا هستم، با جمله اش خطاب به من: تو یک در هم آمیخته فرهنگی واقعی هستی. اقدوانو دکترای ما را ساخته بود. دقیقاً لحظه مناسب برای نوشته شدن جمله دیگرم در دفاع از تحقیق دکترایم فرا رسید. با خوانش پروازی این نوت شماره 9 یا شاید هم در حین گذرهای قبلی واژه دیسیوان یعنی منفصل برای مثال مرا برد به طرف آن جمله. 2 نقطه: با هم و جدا از هم فرهنگ‌ها را پیوند زدن برای اینکه یک شدت انتانسیته پدید آید که نامش پسیون است. پسیون یعنی شوق و برای آن پودر یعنی حیا و شرم به عنوان شرط وجود دارد. ختم جمله من. جمله پیشگفتار نوشته شده توسط دکتر رحمتی برای کتاب هانری کوربن به نام ابن سینا و تمثیل عرفانی لحظه مناسبی برای نوشته شدن یافت. 2 نقطه: بر طبق آنچه عارفان در تجربه شخصی خویش یافته‌اند، نوع و نحوه ارتباط همه انسان‌ها با این عقل یعنی عقل فعال یکسان نیست. عموم انسان‌ها مواجهه ناآگاهانه با آن دارند. فقط اهل عرفان مواجهه آگاهانه با آن دارند. بدیهی است که این تجربه برای آدمی در شرایط خاص حاصل می‌شود و اگر بخواهیم از تعابیر سینایی بهره ببریم، شرط حصول آن این است که آدمی آن 3 همراه شوم یعنی خشم، شهوت و وهم را رام عقل عملی سلامان وجود خویش ساخته باشد و فقط در حد اعتدال به آنها مجال ایفای نقش بدهد. به عبارت دیگر نگذرد آن دیوان شهر وجودی وی را برهم بزنند و از آن شهر دورش کنند. صفحه 69. و در زیر نوت شماره 9 متن فرانسه زبان که در آن تانسیون یعنی شدت مورد استفاده سیموندون قرار دارد برای بیان فرم. برای من از ساختار مامغان صحبت است و به حتم از ساختار مامغان سخن گفتم. با آن جمله هم در بالا در دفاع از دکترایم. 2 جمله آخر گذر در زیر برای من از عبور سخن میگوید در بیان شدت فرم و غیره به عنوان معیار برای اندازه‌گیری موانعی که فرم میتواند شکست دهد. از متن فرانسه زبان: دلوز قدرت پویسانس پارادوکس برای تفکر را تایید می‌کند. سیموندون شبه پارادوکس و شبه تضاد را به عنوان یک فرم افیسیانس تفکر بیان می‌کند. سیموندون نوشته است در کتابی به نام فرد و بنیان فیزیکی و بیولوژیکیش و شدت فرم به این صورت بیان می‌شود. 2 نقطه: نزدیک شدن به پارادوکس بدون مبدل شدن به پارادوکس و نزدیک شدن به تضاد بدون مبدل شدن به تضاد فقط میتواند یک فرض باشد، فرض کردن یک آنالوژی بین علوم طبیعی و علوم انسانی و همچنین شاید امکانی وجود دارد که بتوان اندازه گرفت پتانسیل فرم را. تانسیون شدت فرم به مانند اندازه‌گیری یک شدت الکتریکی یعنی توسط یک مقدار از سطح‌ها که توان عبور از آن را فرم دارد. مقاومت بیرونی که از طریقش فرم میتواند یک اثر تولید کند. نوت 18 متن فرانسه زبان. به یاد میآورم برای شنوندگان که این متن فرانسه زبان آنچه سطح معنا دارد یه همچه تیتری متن تحقیقی یک خانم آرژانتینی محقق مستقل هست در مورد منطق معنا نزد ژیل دلوز. منطق معنا یکی از کتاب‌های ژیل دلوز بود.
نوت 18 آن متن فرانسه زبان. متدهای غربی که کمتر از این که به تحرک درآوردن امکانها در بدن فیزیکی را هدف بگیرند، آموزش فراگیری یک توجه و خودشناسی را در نظر دارند، با عبور از طریق حرکت و سانساسیون، اساساً در ارتباط با کنتکست و با یک چشمانداز که همزمان آموزشی، رواندرمانی و خلاق است. این متدها هرچه بیشتر حضور دارند در آموزش و کار رقاصان. ساعت 22:39 همین روز 25 ژوئیه 2020 4 مرداد 99. پس دونیم شدن به عنوان معنای واژه اسکیزوئید، تفرد واژه معادل آن از پدید آمدن مامبران خبر می‌دهد. تجربه نفسانی من. دونیم دو سطح خط هستند. خطی که دو سطح دارد، دو رو که خصوصیت آنها هتروژن بودن است. در روی خط که مرز دو سطح خط هست، عبور به وقوع می‌پیوندد. 26 ژوئیه 2020 5 مرداد 99. خوانش و این بار نوت برداشتن از پیشگفتار نوشته شده توسط دکتر رحمتی برای کتاب کربن ابن سینا و تمثیل عرفانی. دقایقی پیش و باز هم برق قطع شده بود. نوت نوشتم برای خودم با خواندن از واحد فقط واحد صادر می شود. وحدت خط تیره واحد. یک به یک است. طرفی که وحدت است، حقیقت متشکک سلایه است که هر فرد به عنوان حقیقت است، حقیقت تشکیل دهنده هر فرد. وقتی فرد به وحدت وجودی نائل بیاید، با واحد ارتباط یک به یک برقرار کرده است. مامغان به زبانی دیگر رابطه یک به یک برقرار کننده است با انجام عملیات که با جذب هتروژن ها شروع می شود و با ترکیب دو هتروژن وحدت را پدید می آورد. ساعت 11:28 همین روز. بی‌نظیر نوشته دکتر رحمتی در همان پیشگفتار. در ادامه خوانش در همان صفحه که گذر قبلی را شامل است که در بالا ذکر کردم. فعل اندیشیدن را می‌خوانم و حالا جمله کربن اندیشه می‌شوم پس هستم. چراغ راهنمای من برای توجه به این فعل است. حالا که بار دوم از پیشگفتار را می‌خوانم و این خوانش در طول مدت مدیدی به انجام می‌رسد. صفحه 71 در مورد تعقل واجب الوجود برای آفرینش عالم. این رابطه را واحد به واحد شناخته است ابن سینا. بعد از واجب الوجود نخستین موجود عقل اول است که لازمه تعقل واجب الوجود است و این عقل همان تعقل را انجام می‌دهد. ولی تعقل او دیگر تعقل واحد و بسیط نیست، بلکه تعلقی سه وجهی است. او در ذات خویش به عنوان وجودی که از ناحیه واجب الوجود ایجاب شده است تعقل می‌کند و نتیجه این تعقل وجود یافتن یک عقل دوم است. ولی علاوه بر این به امکان خویش نیز می‌اندیشد. حاصل اندیشیدن او در وجود امکانی خویش یک وجود دیگر به نام نفس اول است و از اندیشیدن او در عدم متمکن در ذات خویش، چرا که در ذات خویش نسبتی مساوی با وجود و عدم دارد، جسم فلک نتیجه می شود. بدین ترتیب در اینجا سه موجود خواهیم داشت و این جریان در عقل دوم نیز تکرار می شود و همینطور ادامه می یابد تا می رسد به عقل دهم. ختم گذر به نوشته دکتر رحمتی. برای من دونیم شدن پسیشیسم روان واژه پزشکی روانشناسیش اسکوزوئید یا هرچه که باشد پدید آمدن ارتباط با نفس خود است. منتها غرب نفس را حذف کرده است و به بیان هانری کربن عواقب شومی برای غرب داشته است. یونگ از نفس میگوید. یونگ که در 1902 تحقیق دکترای او بر مبنای حضورش در جلسات احضار روح نوشته شده است و فروید اعتبار دارد که به بیان یونگ
خداناباوری فروید و همراهان پیروانش مایه بزرگی است برای آنها. در سفیر در 22 ژانویه 2020 به صراحت نوشته شده است: نفس من به من میگفت از طریق وقوع تجربه نفسانیم: من نفس تو هستم، تو را نجات دادم، مرا بشناس. من نفس خودم را نمی شناختم. در کتاب دومم بایستی نوشته باشم که قلب ابن رشد را انتخاب کرد برای بنیان گذاشتن علوم انسانی. ابن رشد نفس که فرشته شناسی اساس آن است را حذف کرده بود. ابن رشد و این قضایا را با خواندن کتاب‌های هانری کوربن می‌شناسم به زبان فارسی. به دلیل بسط فهمم در مورد معنای وقوع تجربه نفسانیم از دسامبر 2018 کتاب‌های کوربن را از کتاب فروش سابقم خریداری کرده و خواندم و کتاب حاضر منظورم کتاب به نام ابن سینا و تمثیل عرفانی است و 3 جلد اسلام ایرانی هنوز خوانده نشدم. صفحاتی از کتاب ابن سینا و تمثیل عرفانی بدون خواندن پیشگفتار و در قسمت 300 صفحه به بعد کتاب خوانده شده بودند، به نوعی پروازی، هنگامی که سفیر را می نوشتم و بازخوانی شدند برای نیاز خودم و نه برای نوشتن متنی به عنوان کتابی در آینده به وقوع بپیوندد. ساعت 12:26 همین روز، در حالی که در حال نهار خوردن هستم و آن لاسانا با صدای ناهید باباشلی با هدفون در گوش من خوانده می شود، نطفه شدن پس از تولد در این دنیای خاکی را اینطور این بار بیان می کنم. 2 نقطه. از طریق اندیشه می شوم پس هستم که معادل است برای من با معکوس شدن حجاب. باطن حال ظاهر است. قبل ظاهر باطن را می پوشند و نیروی کشف المحجوب همان اندیشه شدن است که این معکوس را پدید می آورد و اندیشیدن به معنایی که در بالا دکتر رحمتی بیان دارد وجود را از مرتبه امکانش به طرف مرتبه ایجاب وجود می برد. عدم در وجود به نفس به ضرورت وجود داشتن این وجود این وجود مبدل می شود. در این لحظات در می یابم نفس ضرورت وجودی وجود است، شرط بالفعل شدن وجود، خارج شدنش به مرور از عدم. به نطفه مبدل شدن، فرا گرفته شدن توسط محجوب است. حجاب محجوب دور تا دور وجود را در بر می‌گیرد. به حد شهود نطفه شدن من که در سفیر نوشته شده است به این معناست. در این کتاب معنا می شود. در سفیر با خطی در مورد نطفه از یکی از 2 کتاب یونگ به نام روانشناسی و کیمیاگری و دیگری انسان مدرن در جستجوی روح گمشده خود اعتبار آن شهودم را بیان کردم. نشانه است آن جمله یونگ در مورد اعتبار شهود وجودی من. همزمان لحظاتی قبل از نوشته شدن این قسمت، آن قسمت از متن فرانسه زبان که آنچه یک سرد قادر است نام دارد در من حضور یافت. آن قسمت که در تمرینی در رقص با نخهای کلافی به عنوان بزاق دهان رقصنده ها بایستی فردی را پوشش می دادند و این جمله زیبا و واقعی بود برای من در خاتمه آن خطوط. 2 نقطه. صمیمیت بزاق. در کلمه فرانسه زبان که به صمیمیت ترجمه کردم و انتیمیته است به زبان فرانسه، دوستی، همدلی، تنهایی را به نحوی وجودی ادراک می کنم. صمیمیت خداوند با انسان، همدلی خداوند با انسان، انسانگونگی خدا و خداگونگی انسان در معنای تجلی نزد ابن عربی و در نماز تجلیگون بر مبنای دانش ابن عربی. گنجی پنهان بودم و دوست داشتم شناخته شدم. در سفیر نوشته شده است که در نوشته های یونگ انتیمیته که اساس موضوع تحقیق دکترای من بود را خواندم. چطور به وجود آمدن و با زبان فعلیم چطور پدید آمدن این دنیای صمیمی درونی شخصی فرد را جستجو می کردم. از طرفی و از طرفی دیگر همانند در لولا افتادن چطور در لولا افتادن فرد خط تیره اجتماع را جستجو کرده بودم. تمام نکاتی که در کتاب‌های یونگ در رابطه با کیمیاگری و وجود عالم فراتر خواندم شناختم. ساعت 13:20 همین روز با چشمان بسته به آن لاسانا گوش می‌کردم لحظاتی پیش و مکالمه تلفنی دیشب با خاله کوچکم
آخرین موضوع در دقایق پیش بود در روح من و این جمله که امروز فراتر رفت و در این خطوط نوشته خواهد شد. تصمیم نداشتم بنویسمش. وقتی ذکر می گفتم در کتاب‌های ترجمه شده کربن توسط دکتر رحمتی خوانده بودم، برای مثال با سمع الله لمن حمده و دیگر جملات که ذکر من شدند، در متنی فارسی در گوگل خواندم وقتی ذکر میگویی خدا خواسته است که ذکر بگویی و بایستی سپاسگزاری کنی از خداوند. آنچه بود من به خاله کوچک گفتم و خاله من جمله مهمی گفت نیایشی که خدا خواسته. آنچه از جمله اش به یاد دارم و در ادامه این افکار به یاد پیام جبران خلیل جبران افتادم که حاشیه بالای تمام صفحات کتابم چاپ شده در روی کاغذ آن را تکرار می‌کند. کتابم به نام سفیر. از شما می‌خواهم که چون مرا به یاد می‌آورید چنین به یاد داشته باشید که 2 آنچه ضعیف‌ترین عنصر وجود شما به نظر می‌آید. 3 و جملات ادامه دارند در بیان جبران خلیل جبران. سپس یاد 2 دانشجوی جوان افتادم. 2 مرد روانشناس هستند اکنون از دانشجوهایم در مؤسسه عالی در مشهد که حتی پیام ارسال نکردند توسط تلگرام برای نوشتن مرسی نمونه‌های کتاب شما رسید، در حالی که از آنها آدرس پستی کامل را درخواست کرده بودم و نوشته بودم میراث من است برای جوانان ایران و سپس معنای جدید برای جمله وانگوگ که در این متن نوشته‌ام یافتم. از فیلم زندگی این نقاش که بازپخش شد از ماهواره جمله را برداشته بودم. 2 اول میخواستم به مردم یاد بدهم، بعد دیگه برای مردم نبود، برای ابدیت بود. دقیقاً. و سپاسگزارم پروردگار عالم را که سفیر آن کتاب من اینطور شروع می شود. 2 برای پروردگار عالم و ایران. برای پروردگار عالم خط تیره و خط تیره ایران.